کرمان موتور در نمایشگاه تحول صنعت خودرو از اولین پلتفرم خودش به اسم PS1 رونمایی کرد. این پلتفرم قراره به طور ماژولار باشه و خودروها توی سگمنت‌های متفاوت روی این پلتفرم توسعه داده بشن. همینطور هم جا داره به این موضوع اشاره کنیم که تولید خودروی ایوی روی این پلتفرم مد نظر کرمان موتور هستش. آپروادی که در حال حاضر روی این پلتفرم قرار گرفته شباهت بسیار زیادی به جک J4 داره. در واقع جورایی میشه گفتش که فیس لیفت جک J4 هستش. این خودرو قراره توی سال آینده به بازار عرضه بشه و قوای فنی که قرار روی ماشین قرار بگیره شباهت بسیار زیادی به جک J4 داره. البته کارشناسان فنی کرمان موتور گفتن که تا حدی بهینه‌سازی روی موتور صورت گرفته. از لحاظ فضای داخلی هم تا حدی با جک J4 متفاوته و از لحاظ مولتی مدیا این ماشین دست دنده و فرمون تا حدی بهبود پیدا کرده. توی نمای عقب هم چراغ‌های این ماشین نسبت به جک J4 تغییرات خوبی داشته و در واقع با بیرون اومدن چراغ یه طراحی اسپورتی به نمای عقب این ماشین داده. پلتفرم تولید شده توسط کرمان موتور با نام SP1 پایه این پلتفرم جک J4ه. حدود 65%ش تا الان داخل سازی شده و میگن این عدد تا پایان سال به 70% میرسه. در حال حاضر موتور خود جک J4 با قدرت 103 هست و گشتاور 140 نیوتن متر روش سوار شده، اما میگن میتونه گشتاور بیشتری رو تحمل بکنه، پس حدس من اینه که کلاس‌های دیگر خودرویی رو هم ممکنه روی این بدنه روی این پلتفرم سوار بکنن. گفتم با توجه به پایش جک J4ه، میگن ضرایب فنر و حالا سیستم تعلیق رو با توجه به شرایط راه‌های کشور بهینه‌سازی کردن. نکته مهم در مورد این پلتفرم استفاده از ورقه‌های فولادی استحکام بالای خانواده DC و SAPH هست. این ورقه همونطوری که گفتم در دنیا با نام فولادهای استحکام بالا معروف هستند و در خودروسازی استفاده میشه. خاصیتشون اینه که در عین اینکه وزن پایینی دارن استحکام بالایی هم دارن و باعث میشه شما پلتفرم و بدنه سبک اما مستحکم داشته باشین. آلیاژها وارداتی هستن، این ورقهای فولادی وارداتی هستن. ظاهرا ما تو کشور توان تولیدش رو نداریم. من خودم خیلی درگیر این قضیه ام که ببینم چرا نداریم توان تولیدش رو، چون این دقیقاً چیزیه که داره خودروهای جدید و روز رو ایمن میکنه. نماهای مختلف این پلتفرم رو هم میتونید ببینید. خوبه که حداقل اگر ما داریم خودروی رو به هر دلیلی از چین وارد میکنیم، حداقل تکنولوژی و دانشش رو هم منتقل بکنیم و خودمون داشته باشیمش و ساخت داخلش هم کنیم. اما ورقهای آندربادی این پلتفرم 7 که هست، قرار این رو هم داخل سازی بکنن. میگن پرسایی داره که میتونه تا 2400 تن فشار وارد بکنه برای فرم دهی به ورق. پرس ها هم ظاهرا در حال وارد شدنن، دارن رایزنی میکنن که این آندربادی رو هم داخل کشور تولید بکنن. با توجه به توضیحاتی که خود کارشناساش دارن میدن، به نظر میرسه که این پلتفرم ایمن و به روزی باشه. البته این فقط بر اساس اظهاراتیه که خود کارشناسای این شرکت دارن انجام میدن. مشکلی که ما تو صنعت خودرومون داریم اینه که آلیاژهای یا فولادهای استحکام بالا رو نمیتونیم تامین بکنیم. مجبور میشیم یا ورقهای چند لایه کار بکنیم که بتونیم استانداردهای ایمنی رو پاس بکنیم. هم هزینه رو میبره بالا، هزینه ساخت رو، و هم وزن خودرو رو میبره بالا. گروه مپنا توی نمایشگاه تحول صنعت خودرو از یک جک J4 ایوی رو نمایی کردن که به طور 100% این ماشین برقی هست. موتوری که روی این ماشین قرار گرفته 70 کیلوواتی هست و نوع مگنتی که به گفته کارشناسای مپنا 100% طراحی تولیدش توسط گروه خودشون بوده. قدرتی که این موتور تولید میکنه چیزی حدود 94 اسبه و رنجی حدود 300 کیلومتر رو خواهد داشت و گفتن که شتابش چیزی حدود 8 ثانیه از شتاب 0 تا 100ش و برنامه تولیدش هم اینه که توی سال 1403 این خودرو رو به بازار برسونن.
خودروی وای پی 110 که قرار توسط گروه صنعتی چکات یک شرکت خصوصی هست چند وقت دیگه روانه بازار بشه. ابعادش در حد و اندازه خودروی تیبای صندوق داره. طراح این خودرو آقای شاهین سلیمانی بوده، طراح خودروی مثل شاهین، کراس اوور آریا، خودروی ریرا و تی اف 21. میگن که موتورش رو قرار از شرکت تیوان بگیرن. در این صورت موتور 105 اسب بخار قدرت و 140 نیوتن متر هم گشتاور خواهد داشت. گیربکس اتوماتیک و دستی هر دو رو براش در نظر گرفتن. میگن پلتفرمش رو هم خودمون ساختیم. قطعات داخلیش قرار توسط شرکت‌های داخلی تامین بشه. الان یه نگاهی هم می‌ریم به طراحی داخلیش می‌کنیم. وقتی ازش پرسیدم کی قراره به بازار بیاد و قیمتش چقدر، گفت هنوز قیمت مشخص نیست، حتی نمی‌دونیم کی می‌خواد به بازار بیاد، چون الان دارن ظاهراً براش دنبال حالا زمین می‌گردن برای احداث کارخانه. بریم یه نگاهی هم به داخل خودرو کنیم. البته داخلش هم فقط نمونه‌سازی انجام دادن و میگن خیلی هم سریع این کارو انجام دادیم. البته که میگن تغییر می‌کنه این طراحی و یه کمی شیک‌تر میشه. KMC J7 کرمان موتور، یک سدان در سبک فستبک. نام این خودرو در بازار چین سهول A5 پلاس نام داره. فولکس واگن مقداری از سهام شرکت جک رو خریده و این خودرو رو به نوع برقیش رو در چین تولید کردن و نوع بنزینیش هم که حالا شرکت کرمان موتور با نام JMC قراره وارد بازار کنه. طراح این خودرو دانیل گگلیون هست که سابقه کار در شرکت آلفا رومئو رو هم داره. خب این خودرو یک فیشرانه 1.5 لیتری توربو شارژ به قدرت 172 اسب بخار و گشتاور 280 نیوتن متر داره با یک گیربکس 6 سرعته اتوماتیک دبل کلاج ساخت خود جک. نیرو رو به چرخهای جلو منتقل میکنه. گیربکس و موتور هر دو ساخت شرکت جک هستن. وزن این خودرو 1465 کیلوگرمه و با توجه به قدرت 172 اسب بخاریش نسبت وزنی مخصوص 8.5 رو به ما میده که این عدد اگر گیربکس خوب بتونه نیرو رو منتقل بکنه حاصل کار رو یک خودروی نسبتاً سریع، البته در حد یک خودروی نسبتاً سریع سدان میتونه قرار بده. اما حالا تجربه من که اصلا خوب نیست نسبت به گیربکس های چینی، باید ببینیم این خودرو چجوری عمل کردش. قطعا انقدری که ظاهرش هیجان انگیزه رانندگی هیجان انگیز و سریع رو نخواهد داشت. از لحاظ آمار فروش از چری آریزو 6 مقام بهتری داره در بازار چین. لینک های 18 اینچی مشکی رنگ و طراحی که خیلی خیلی هم شبیه آودی RS7 هست. این خودرو امکاناتی مثل 6 کیسه هوای ایمنی، دوربین 360 درجه، گرمکن صندلی راننده و سرنشین، ترمز کمکی، ترمز هیدرولیک کمکی، کنترل ایستایی در سربالایی و انبوهی از آپشن ها رو داره. قیمت این خودرو رو حدود 1,250,000,000 تومان اعلام کردن که خیلی بالاست نسبت به قیمتی که در چین داره فروخته میشه. چیزی که خیلی مهمتر از طراحی ظاهری هست عملکرد فنی خودروه. به هر حال این داره به عنوان یک سدان خانوادگی فروخته میشه و باید تصور کنیم اگر 4 سرنشین به همراه یک صندوق عقب پر در مسافرت بخوان یه مقدار شتابگیری بکنن یا سبقتگیری هم بکنن، این خودرو باید مطمئن عمل کنه، نباید جای جا بمونه. الان میریم با هم داخل خودرو رو هم میبینیم. یه رنگ زرد جذاب هم داره که البته من خیلی بعید میدونم با همچین رنگ عرضه بشه به بازار، چون پژو سفید و مشکی و نقره‌ای ما معمولا سراغ رنگ دیگه ای نمیریم، چرا سراغ نکمدادی هم میریم. خب این چراغ‌هایی که میبینید به صورت حالا چراغ رانینگ هست، در واقع بهش میگن چراغ استقبال یا خوش آمدگویی،
چین دیگه داره تو طراحی سنگ تموم میذاره، اما حدس من اینه که اون هزینه رو که باید صرف تولید و توسعه پلتفرم و موتور گیربوکس کنه رو داره رو طراحی صرف میکنه، چون شما فقط با دیدنش بخرینش. اما من واقعا نمیتونم در مورد عمل کرده خود فنی این خودرو هنوز نظری بدم، باید تست بشه. KMC K7 محصول جدید کرمان موتور هستش که این ماشین یه فستبک محسوب میشه و روی این خودرو یه موتور 1500 سی سی توربو جی دی آی نصب شده که به همراه یه گیرباکس 6 دنده دو کلاچ قدرت به چرخهای جلو منتقل میشه. طراحی ظاهری قشنگی داره و همونطور که گفته این ماشین فستبک هست، چراغای عقب یک تیکه استفاده شده تو این خودرو و روشن و خاموش شدن چراغای جلو و عقب یه گرافیک خاصی رو داره. طبق گفته کارشناسای کرمان موتور قصد بر این هستش که توی زمستون اولین تعدادهای این خودرو به دست سفارش دهنده هاش برسونن. منتهی مراتب اصلی ترین چالش که ما محصولات چینی داریم بحث گیربوکس هاشون هست و روی این خودرو هم همچنان گیربوکس دو کلاچ نصبه. حالا بعد توی تست درایو ببینیم که عمل کردن گیربوکس دو کلاچ به چه صورت است، آیا عین مابقیه چینیا اصطلاحا داغ میکنه اووردرایو میشه و غیر قابل استفاده میشه، یا اینکه نه یک گیربوکس با کیفیت روی این ماشین نصب است. باید توی طولانی مدت و توی تست ها نتیجه این موضوع رو ببینیم.